دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. با این حرفش چنان آتیشی به جون دلم انداخت که بی معطلی بوسه‌ای که تو تمام این سالها دلم میخواست نثارش کنم رو نثارش کردم و برای اولین بار بود که اینطور بوسیدمش. از شدت تعجب و شوکی که بهش وارد شده بود دستاش از دور کمرم سر خورد و دو طرف بدنش افتاد. این رفتارای مظلوم و معصومش رو که اصلا شبیه مردای 30 ساله نبود میدیدم، دلم بیشتر به درد می اومد. دوباره و 3 باره بوسیدمش و با خنده نگاش کردم. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ مثلا زن و شوهری ما؟ واسه اولین بار بود که رابطمون رو اینجوری میخوندم و برق شوق توی نگاه کوروش میگفت که چقدر از این حرفم خوشش اومده. آره قربونت برم، زن و شوهریم. یه هفته دیگه هم موعد این عقد سر میاد و بعدش دیگه عقد دائم میکنیم. و من اون شب به چنان جرأتی دست پیدا کرده بودم که وقتی این حرفو میزد بدون هیچ ترسی تو چشماش زل زده بودم و به این فکر میکردم که تنم فقط تا 1 هفته دیگه محرم کوروشه، ولی روح و قلبم تا ابد محرم این مرد میمونه و هیچ عقد و امضایی توانایی اینو نداره که بتونه این محرمیت دلی رو از بین ببره. دستامو دور گردنش حلقه کردم و تقریبا بهش آویزون شدم. کوروش جانم، بس انتظار. بوسه تو چشمام خیره شد. مطمئنی؟ یغما، اما تو الان راست میگفت. شاید حالم دست خودم نبود، ولی نه اون قدری که نفهمم دارم چی کار میکنم. فقط ترس و استرابم از بین رفته بود. واسه همین گفتم من هیچی نیست، عقلم سر جاشه. میخوام کنار شوهرم باشم و تا خود صبح. وقتی اون بوسه آتشین رو نثارم کرد دیگه نتونستم باقی حرفمو بزنم و البته خدا رو شکر کردم که طاقتش تاق شد، چون اصلا از این قبیل حرفا بلد نبودم. مگه چند بار توی زندگیم لحظات عاشقانه رو تجربه کرده بودم؟ هیچی. زندگیم با مجید سر اجبار عقل بود و منطق و وظیفه. اما حالا دیگه نه خبری از ترس بود، نه عذاب وجدان و نگرانی. فقط من بودم و کوروشی که در آغوشش غرق شده بودم. کوروش بوسه بارونم کرده بود، اما با هر بوسه یه داغ عمیق روی دلم میذاشت که این لحظات اولین و آخرین بار زندگی مشترک کم عمر ماست. ولی بازم خوش و شیرین بود. منم باهاش همسو شدم. اما لحظاتی بعد ازم فاصله گرفت و جوری شرمنده و خجل نگام کرد که انگار کار اشتباهی کرده. پشیمون که نشدی؟ آخه بعد از 20 سال انتظار دیگه طاقت ندارم. دلم ضعف رفت برای مظلومیتش. واسه همین از روی مبل بلند شدم و دستشو گرفتم و کشیدم سمت اتاق. بعدها که به اون شب فکر می‌کردم هیچ نمی‌فهمیدم اون حجم از دل و جرأت رو از کجا آورده بودم. اون یغمای بزدل و محتاط، اون همه جسارت و شجاعت رو از کجا صاحب شده بود؟ فقط به خاطر همون یه ذره نوشیدنی که خورده بودم؟ نمیدونم. وارد اتاق که شدیم با خنده هلش دادم. فکر می‌کنی فقط خودت 20 سال منتظر بودی؟ درسته من 2 تا بچه دارم آقا کوروش، ولی داغ لحظات عاشقانه به این دل بی صاحب مونده. 33 سالم شده، ولی یه بار تو کل زندگیم واسه مردی آرایش نکردم و اینجوری لباس نپوشیدم. اگرم بوده فقط واسه مهمونی و جشن و مراسم بوده. لبه یه تخت نشسته بود و با ذوق و حسرت نگام میکرد، اما دیگه نشونی از شرم و خجالت نبود. با خنده نگاش کردم و گفتم چیه؟ چرا اینجوری نگام میکنی؟ از لبه یه تخت بلند شد، نزدیکم اومد و دستشو دور بازوام گذاشت. یغما جان، من بچه نیستم. این رفتارا واسه زنی مثل تو این تحفه دیدار آخره. حس میکنم میخوای نذاری داغ چیزی به دلم بمونه و فردا عین پری قصه ها دود بشی بری هوا. سرم آروم روی سینه‌اش گذاشتم و هیچی نگفتم که ادامه داد. یغما جان، مطمئنی؟ صبح که این حال و هوا از سرت پرید پشیمون میشی یا؟ نمیخوام عذاب وجدان حالتو خراب کنه. با خنده نگاش کردم. آخه کدوم زنی از بودن با شوهرش، عشق زندگیش، تنها کسش پشیمون شده که من بشم؟ رگ خوابش خوب دستم بود. میدونستم تنها حسرتی که بعد از 20 سال به دلش مونده شوهری کردم واسه منه. منو محکم در آغوشش گرفت و اونجا بود که فهمیدم تک تک این لحظات برای خودم هم حسرت بوده، نه فقط واسه اون. همونطور که موهامو نوازش میکرد زیر گوشم زمزمه کرد نمیذارم پشیمون بشی یغما. 2 هفته دیگه میام خواستگاریت. بذار برم سراغ ننه،
میارمش دیدن خانلی. با این حرفش داغ دلم دوباره تازه شد. اما بازم سکوت کردم و هیچی نگفتم، چون نمیخواستم کورسوی امیدی که تو اعماق دلم روشن بود به این راحتی خاموش بشه. هنوزم معتقد بودم شاید معجزه‌ای رخ بده. اون شب سرمو روی بازوش گذاشتم و چشمامو بستم و واسه اولین بار تو کل این 5 سال یه شبو بدون کابوس سحر کردم. چشم که باز کردم کوروش به ساعدش تکیه کرده بود و زور زده بود بهم. کمی گیج و منگ دور و برمو نگاه کردم و انگار تازه فهمیده باشم چی شده دلم هوری فرو ریخت و خجالت زده خزیدم زیر پتو. گفتم که حالت که سر جاش بیاد پشیمون میشی. بدون اینکه نگاش کنم غریدم. نه خیرم، پشیمون نیستم. خندید. یه خنده سرمست و خوشحال، چیزی که هیچ وقت ازش ندیده بودم. خدا رو شکر. گفتم حالا از خواب بیدار میشی و میبینی چی شده، منو میبندی به رگبار. دنبال سوراخ موش میگشتم. چش قره‌ای نثارش کردم. ساعت چنده؟ 10. وحشت زده از جا پریدم. چرا بیدارم نکردی؟ وای خدایا، دیرم شد. دستپاچه و تون سعی کردم لباسامو بپوشم که کوروش دستمو گرفت. نگران نباش. زنگ زدم خونه، به مارال گفتم به بچه‌ها بگه که مریض اورژانسی داشتی. واسه همینم یکم دیرتر میای. در حالی که سعی داشتم مانتومو بپوشم، یهو میخکوب موندم. چی؟ زنگ زدی خونه؟ نترسیدی حمیدرضا گوشی رو برداره؟ خب ترسش چیه؟ میگفتم شوهر مامانتم. با خنده و شیطنت اینو گفت. اما من هرسی خیز برداشتم سمتش و بازوشو چنگ زدم. کوروش! سرشونمو بوسید و سعی کرد کمکم کنه تا دکمه‌های مانتو رو ببندم. نگران نباش عزیزم. منتظر شدم صدای مارال بیاد، بعد حرف زدم. الانم به جم صبونه بخوریم که ببرم تا بیشتر دیرت نشده. هم از موندن توی یه خونه با همه داشتم و هم از رفتن. انگار که دلم 2 تیکه شده بود و نصفش تو خونه بابا خان جا مونده بود و نصف دیگه‌اش تو خونه کوروش. بعد از خوردن صبونه‌ای که با سلیقه و عشق روی میز برام چیده بود و با لذت لقمه میگرفت و توی دهنم میذاشت، وقت خداحافظی با خونه‌ای بود که برای اولین و آخرین بار طعم عشق رو توش چشیده بودم. با چنان حسرت و غمی به در و دیوارش نگاه میکردم که انگار قرار بود عزیزم و از دست بدم. کوروش کیفم رو روی دوشش انداخته بود و جلوی در وایساده بود و مشکوک به رفتارم نگاه میکرد. حس میکردم فهمیده تو سر و دلم چی میگذره، ولی به روی خودش نمیاره. به زور بغضم و فرو خوردم و از خونه زدم بیرون و تو ماشینش نشستم و تا خود مقصد حرف زدم. یغمای آروم و کم حرف و خجالتی میخواست این دقایق آخر رو از دست نده و قدر بدونه. براش از گذشته گفتم. از روزی که ننش اومد خواستگاریمو حاج بابام قبول نکرد. از غصه‌ای که خوردم و اشکی که ریختم. از عشقی که بهش داشتم و غمخواری که اون روزا نبود تا حرف دلمو بهش بزنم. از حاج بابایی که به اسم مصلحت اندیشی و خیرخواهی زندگیمو با آتیش کشید و حالا که تنش اسیر خاک بود نمیتونستم بگم ازش دلخورم. نمیتونستم دیگه بازخواستش کنم. تمام راه با صدای گرفته و لرزون حرف زدم. حرفایی که شبانه روز خودخوری کرده بودم که مبادا چیزی از دهنم بپره. از شب و روزایی که کنار مجید سپری شد و حتی نمیشد اسمشو زندگی گذاشت. از آه حسرتی که هر روز غروب از شدت دلتنگی کنج سینم میشست. از تمومش گفتم و کوروش با دقت گوش داد. اما نفهمید راز این نطق باز شده چیه. اونقدر سرگرم صحبت بودم که نفهمیدم کوروش سر کوچه خونه خان بابا رونده و چشمم که به بقالی سر کوچه و اون نرده های آبی رنگ آشناش افتاد از ترس مو به تنم راست شد و قبل از اینکه بتونم حرفی بزنم چادرم رو جلو کشیدم. کوروش، این چه کاری بود آخه؟ چرا نرفتی کوچه پشتی بیمارستان؟ همین جوریشم دیرت شده عزیزم. ولی به خدا یغما، وقتی رابطمون علنی بشه دلم تنگ میشه واسه این نگاه ترسیده و نگرانت، واسه این مدلی عین مامانا چادر سر کردنت. با این حرفش دوباره یادم افتاد این آخرین دیدارمونه و غم عالم هوار شد روی دلم. یواشکی از پشت مثلثی چادرم نگاش کردم. چجوری قرار بود باقی عمرم رو بدون اون تاب بیارم؟ یغما، منتظرم بمون تا برگردم. باشه. من اول باید ننه سغرا رو راضی کنم، بعد بیام سراغ خانلی. 7 خانه رستم پیش رومونه ولی کم نمیاریم. باشه. لبخند زدم و سر تکون دادم و همون جور که از ماشین پیاده شدم آروم و گرفته گفتم مواظب خودت باش کوروش. اونقدر صدام گرفته بود که نفهمیدم اصلا صدامو شنید یا نه و من اونقدر با عجله از ماشین پیاده شدم که اگه هم جوابی بهم داد نشنیدم. صورتمو سفت گرفتم و از خم کوچه گذشتم.
اما تو دلم قوقایی به پا بود که نفس کشیدن رو برام سخت میکرد. جلوی در خونه که رسیدم نفس راحتی کشیدم و مثلثی چادرم رو شلتر کردم. اما تا خواستم دست فرو کنم تو کیفم و دنبال کلیدم بگردم، در خونه بی هوا باز شد. با دیدن صورت اخم و جدی بابا خان، اونم اون موقع روز تو دالون خونه روح هستنم رفت. خیر باشه عروس خانم، سر ظهر میای خونه. از قدیم گفتن زنی که آقا بالا سر نداشته باشه ددری میشه. توپش پر بود و اوقاتش تلخ بود و من که اون لحظه با پخی از پا در می اومدم، با دیدن اون صورت اخم و صدای زمختش کم مونده بود جون به اسرائیل تقدیم کنم. بیمارستان بودم. یه نگاه سر تا پایی به هم انداخت که باعث شد با ترس چادرمو جلوتر بکشم. تو اون خراب شده غذا نمیدم بهت. چنان هول شده بودم که نفهمیدم چی میگه و تا خواستم حرف بزنم چشخوره‌ای نسترم کرد. سلامتو خوردی جای ناشتایی؟ وقتی فهمیدم منظورش چیه به وضوح نفس راحتی کشیدم و خندیدم. شرمنده. سلام. بدون اینکه جواب سلاممو بده یا حتی کمی گره ابروها شلتر بشه، از جلوی در کنار رفت و همون جور که ازم دور میشد داد زد: نهار بیایید پایین، حرف دارم باهاتون. میدونستم چه حرفی میخواد بزنه. 2 سال میشد که بابا خان هیچ حرفی جز وسط من و سجاد نداشت و کل این 2 سال رو به بهونه خدمت رفتن سجاد سر کرده بودیم. اما حالا دیگه راه فراری نبود. به زور تن لش و خسته و داغونم رو از پله ها کشیدم بالا و نرسیده جلوی در خونه مارالو دیدم که با خنده به چارچوب در تکیه کرده بود. خفتت کرد؟ نه. لعبر چیدم و سر تکون دادم. کم مونده بود پس بیفتم. بهش نزدیک شدم، لبخند از روی لبش رفت و با هرس نیشگون ریزی از بازم گرفت. ولی من اینجا 1000 بار مردم و زنده شدم. چرا اینقدر دیر برگشتی؟ خواب موندم مارال. بچه‌ها کجان؟ حمیدرضا که با عموش رفت حجه. هانیا هم با دخترها رفتن خونه ما، بلکه به دور از چشم این خانمو بتونن یه فیلمی چیزی ببینن. از اینکه مجبور نبودم با اون حال خرابم بچه‌ها رو ببینم خوشحال شدم. و زیر لب گفتم خدا رو شکر و راه افتادم سمت اتاق و نفهمیدم که مارالم پشت سرم اومده. شال رو سریمو پرت کردم یه گوشه و دکمه‌های پالتومو باز کردم. خب تا بچه‌ها نیومدن تعریف کن دیگه. چی شد دیشب؟ کیا بودن؟ چی کار کردین؟ سعی کردم یادم بیاد دیشب چه اتفاقاتی افتاده، ولی اونقدر خاطرات شب قبل از ذهنم دور بود که حس می‌کردم چند سال باهاشون فاصله دارم. این چیه تو دستت؟ خیل ندیده؟ نگفتی خانمو میبینه خون به پا میکنه؟ با تشر مارال دست از تلاش واسه یادآوری خاطرات شب قبل کشیدم و زور زدم به انگشتر توی دستم و یهو تک تک خاطرات شب قبل عین یه گردن سرباز جلوی چشمم صف کشیدن. ولی جای ترس و وحشت لبخند نشست رو لبم. هدیه تولدمه. دلم نیومد قبولش نکنم. مارالم عین خودم لبخند تلخ و پر از حسرتی به لب داشت. خیلی قشنگه، ولی ای کاش میشد سرنوشتتون یه جور دیگه رقم بخوره. بغض کرده نگاش کردم. مارال، به نظرت اگه با بابا خان حرف بزنم چی میشه؟ اگه بهش بگم میخوام شوهر کنم ولی نه با سجاد، با اونی که خودم میخوام چی میشه؟ حتی با زدن حرفشم ته دل خودم خالی شد و رنگ از رخ مارال پرید. قربونت برم، تو که خانمو رو بهتر از من میشناسی، میدونی خون به پا میشه. اگه بچه‌هاتم اونقدر به اینا وابسته نبودن میشد قید این خاندانو زد و دست بچه‌هاتم گرفت و رفت. ولی حالا چی؟ خودت خوب میدونی که حمیدرضا بی برو برگرد طرف خانمو رو میگیره. حاضری ولش کنی بری؟ تون سرمو تکون دادم. حاضرم بمیرم ولی از بچه‌هام جدا نمونم. پس در بیار اون حلقه رو تا کسی ندیده. همین 5 سالی که تونستی عاشقی کنی هم خوبه. لااقل داغش به دلت نمونده. با دلی گرفته و آهی که تو گلوم خوش شده بود حلقه رو از دستم در آوردم و توی 7 سوراخ قایم کردم که مبادا کسی پیداش کنه. مارال راست میگفت. قصه ی عشق من و کوروش هیچ سرانجامی نداشت و اگه زیاد از حد روش پافشاری میکردم تاوان سختی به پاش میدادم. بی‌حوصله حوله رو برداشتم و به بهونه دوش گرفتن چپیدم تو حمام تا مارال شاهد اشکایی که میریختم نباشه و اونقدر زیر دوش موندم تا از بیرون اومدنم ناامید بشه و بره. ولی در کمال تعجب وقتی بعد از 2 ساعت از حموم در اومدم دیدم که هنوز روی تخت نشسته و زور زده به در حمام. عافیت باشه. میدونم امروز حوصله منو نداری، ولی خب ترجیح دادم واسه نهار خودمو بندازم خونه خانمو تا تنها نمونی. میدونی که قراره سر نهار حرفاشو بزنه. کلافه سر تکون دادم و حوله رو محکم‌تر دور بدنم پیچیدم و از حموم در اومدم. میدونم مارال،
میدونم. بی هوا از روی تخت بلند شده و اومد سمتم. یغما. با چنان بهتی صدام زد که یهو قالب تویی کردم و ترسیده به رد انگشتش نگاه کردم که جای کنار گردنم رو نشون میداد. حال یک کبود رنگی بود که ناگفته تمام وقایع شب قبل رو براش شرح میداد. خجالت زده دستش رو پس زدم و هلهلکی دنبال یقه بسته ترین پیراهنم گشتم. ولی یغما، تو که گفتی هیچ رابطه‌ای ندارین. نداشتیم مارال جان، نداشتیم. تا دیشب. چطور نترسیدی یغما؟ اگه خانمو... عصبی پریدم وسط حرفش. خانمو زور میگه مارال. اون هرچی باشه شوهرمه. گناه که نکردم. انگار میخواستم داغ دل تموم این سالها رو سر بیگناه ترین آدم زندگیم خالی کنم. مارال عقب کرد و به حالت قهر از اتاق رفت و من نفهمیدم ناراحتیش واسه خاطر تشری بود که بهش زدم یا شکستن عهدی که با خودم بسته بودم. اما دلیل قهرش هرچی که بود باعث شد واسه نهار تنهایی و بی پشتوانه برم خونه بابا خان. یه پیراهن بلند یقه اسکی پوشیدم و رو سری مت زیر گلوم گره زدم و چادر رنگی ما انداختم رو سرم و بدون اینکه حتی یه کرم خشک و خالی به صورتم بزنم رفتم پایین. حمیدرضا و سجاد دو طرف بابا خان نشسته بودن و صدایی به هم خوردن ظروف از آشپزخونه می اومد. بعد از یه سلام احوال پرسی سرد با سجاد و حمیدرضا رفتم سمت عزیز که این تموم روزای این چند ماه اخیر با اوقاتی تلخ داشت وسط ناهار رو آماده می‌کرد. بیشتر از همه از روی اون خجالت می‌کشیدم. تنها پسرش رو قرار بود قربونی طالع نحس من کنه و من به نظرم حق داشت این همه تلخی کنه. عزیز جون، اجازه بدید من بشقابا رو در بیارم. زیر چشمی نگام کرد و بی حرف از جلوی کابینت بلند شد. اما موقع رفتن سمت اجاق گاز نگاهش میخ صورتم شد و یهو اختر هم کرد. خوبه والا. من اینجا عزا گرفتم، اون وقت و اون بالا تو ما تحتت عروسیه. این عروسای 14 ساله ابروهاتو کردی نخ قرقره. تازه یادم به اون ابروهای وامونده ای افتاد که مارال روز قبل برام نازکشون کرده بود. خجالت زده لب گزیدم و سر پایین انداختم چون هیچ حرفی واسه زدن و دفاع کردن از خودم نداشتم که یهو هانیه این تمام وقتی که زبونم بند می اومد به نشونه ی دفاع ازم دست دور گردنم انداخت و صورتمو بوسید. عزیز، مگه مامانم چی کم از عروس 14 ساله داره؟ عزیز رو ترش کرد. هیچی کم نداره، تازه زیادم داره. یه 20 سال سن و 2 بچه بالغ. شاید اگر تشره به موقع بابا خان نبود بحث هانی و عزیز بالا میگرفت و میشد همون چیزی که نباید بشه. ولی درست این همیشه با هوار بلند بابا خان حرف تو گلوی هر ستامون موند و شد یه گره بغض شده یه دیگه روی بغضای قورت داده شده قبلی. چه خبره تو این خراب شده؟ توران، جای این حرفا سفره رو بنداز، بچه‌ها گشنن. همیشه همین بود. بزرگترین بحث و جدلای خونه با یه تشر ساده بابا خان چنان دود میشد میرفت هوا که انگار از اول اصلا نبوده. عزیز کمی گره اخماشو شلتر کرد و هانی دست باچه دنبال سفره گشت. من اما این مترسک وسط آشپزخونه مونده بودم. مطمئن بودم هیچ کسی جز بابا خان دلش با این وصلت نیست. نه من، نه عزیز، نه حتی سجادی که به ظاهر راضی بود. به قول مارال حتی میشد از رفتارای مشکوک و سبکسرانه سجاد فهمید دل در گروی دختر دیگه ای داره. عروس، تو بیا بشین، کارت دارم. طبق معمول همیشه جرأت نآوردن نداشتم. پشت سرش از آشپزخونه زدم بیرون و نشیدم عزیز چی پشت سرمون غرغر کرد. بیا اینجا بشین. نشست روی تشک مخمل مخصوص خودش و با دست بغل دستش اشاره کرد. چادرمو کمی جلوتر کشیدم و نشستم کنارش. خب بابا جان، من الان هم پدر تو هم پدر سجاد، هم پدر این بچه‌ها. پس حقم یه تنه بشینم و ببرم و بدوزم براتون. تو دلم گفتم اونی که اینا رو زایید و یه تنه بزرگ کرد منم. تو فقط یه سایه انداختی بالا سرمون. وگرنه من خودم هم پدر بودم براشون هم مادر. ولی توی تموم این سالها تو بودی که واسه همچین روزی مدام زیر گوششون خوندی که باباشونی. این حرفا فقط از تو سرم میگذشت و جرأت به زبون آوردن یک کلمش رو هم نداشتم که دوباره بابا خان به حرف اومد. دیگه وقتشه که سجاد زن بگیره. خب کی بهتر از تو که ناموس برادرشی؟ اینجوری از بچه‌هاتم دور نمیشی. صلاح دیدم روز دوم عید یه مهمونی خودمونی بگیریم با فامیل و همونجا عقدتون کنیم که دیگه همه بدونن بیوه مجید سایه سر داره و بی صاحب نیست. اینجوری دیگه هیچ بی‌شرفی هم جرئت نمیکنه نگات کنه. با جمله آخر حرفش قلبم چنان به تپش افتاد که حس کردم چیزی میدونه و حرفی به گوشش رسیده. ولی نه، محال ممکن بود بابا خان چیزی بفهمه و من اینجا سالم و زنده نشسته باشم. راجع به کار کردنتم بگم، من مخالفم. از همون اولم مخالف بودم.
ولی مجید خدا بیامرز دوست داشت زنش کار کنه. تا الانم جلودارت نشدم چون بیوه بودی. گفتم غرور داری، دلت نمیخواد از من پول بگیری. واسه همین خودت در بیاری بهتره. ولی از 10 روز دیگه شوهر داری. اختیارت هم دست اونه. و اشاره‌ای به سجاد کرد. چقدر واژه شوهر برای من موسیق و مسخره بود در مقابل پسر 23-4 ساله‌ای که هنوز رد غرور جوانی روی صورتش جولون میداد. سجاد با تک سرفه‌ای مصلحتی گلویی صاف کرد و با صدایی محجوب که حجب و حیاش کاملا ساختگی بود لب زد: نه بابا خان، من مخالفتی ندارم. اگه خودش بخواد میتونه. با نگاه تند و تیز و برنده بابا خان که نثار سجاد شد و حرف توی دهنش خوش شد، فهمیدم فاتحه زندگیم بعد از عقد با سجاد خونده است. پسر، تو جوونی و خامی. زن جاش تو خونه است. اون خدا بیامرزم خامی کرد، گذاشت پای این زن به درس و دانشگاه باز بشه. لب تر کردم که حرفی بزنم که همون لحظه عزیز سفره به دست وارد شد و غرید: خوب خودت هم میدونی پسرم بچه است. میدونی جوونه. 1000 جور آرزو براش داشتم. بزرگه رو خوابوندم سینه قبرستون. این یکی هم تو زنده به گور کن. بس زن. مگه میخوام دختر علیل و سلیل براش بگیرم؟ والا این عروس هنوزم عین پنجه آفتاب میمونه. رو دستش تو فامیل نیست. همین الانشم یه تار موش میارزه به اون دختر خواهر عجوزت. برای اولین بار تو کل این 20 سالی که عروس این خونه شده بودم، دیدم که عزیز قدلم کرد جلوی بابا خانو، صداش رو بیش از اندازه بلند کرد. علیل و ذلیل نیست، ولی زن بی‌بست و 2 تا بچه داره قد پسرم. من یه این صندوق خلعتی رو روی هم تلمبار کردم واسه جشن عروسی این پسر. حالا باید داغ رخت دومادی و دیدن هجله عروسیش به دلم بمونه. چرا داغش به دلت بمونه؟ من که میگم عروسیم بگیریم، تو میگی نه. خب هجله بچین و خلعتی بده. کی جلو تو گرفته؟ آخه کدوم آدم احمقی میاد واسه زن بیوه هجله میچینه؟ اصلا پسر بدبخت من دلش میگیره به دست خورده داداشش دست بزنه که من به فکر هجله باشم. دیگه غروری برام نمونده بود که بخوام به فکرش باشم. چنان جلوی چشم بچه‌هام خار و خفیف و بی‌آبرو شده بودم که بی اختیار اشکم سرازیر شد. بابا خان عصبی از سر جاش بلند شد و هوار زد: بالا بری، پایین بیا، یغما زن سجاد میشه. این همه سال واسه این وسط صبر نکردم که حالا تو بخوای همه چیزو به هم بزنی. حالا هم میخوای هجله ببند و جشن بگیر یا رخت سیاه تنت کن و عزا بگیر. حرف آخرشو زد و با عصبانیت از خونه رفت و به ثانیه نکشید که حمیدرضا هم پشت سرش دوید. عزیز که دید حرفش ذره‌ای هم تو تصمیم بابا خان اثر نداره، نشست وسط خونه و شروع کرد به ناله و نفرین کردن: ای خدا، منو بکش، از دست این مرد راحتم کن. آخه تا کی باید عذاب بکشم؟ سجاد قبل از بقیه رفت سمت عزیز و بغلش کرد: عزیز جون، چرا سخت میگیری؟ مگه من اولین پسریم که بیوه داداشش رو عقد میکنه؟ راست میگفت. اولین پسری نبود که بیوه برادرش رو عقد میکرد، ولی هیچ وقت با همچین اختلاف سنی برعکسی نبود. چی میگی بچه؟ تو جوونی. یغما سن مادر تو داره. من 1000 تا آرزو برات داشتم. عزیز من، غصه نداره که. نهایتش منم این پسر احمد خان بعد 1-2 سال زن دوم میگیرم. یکی هم کف خودم. تو غصه چی رو میخوری آخه مادر من؟ این حرف سجاد عین آب روی آتیش بود برای عزیز، ولی چنان آتیشی به جون من انداخت که کم مونده بود همونجا جون بدم. راست میگی مادر؟ یعنی ممکنه پس فردا بخوای زن نو بگیری؟ سجاد یه لبخند قبیح زد. معلومه که راست میگم. نکنه فکر میکردی من از ته دل به این وصلت راضیم. فقط به خاطر بابا خان کوتاه اومدم. پوزخند زدم و تو دلم گفتم و البته به خاطر اموال بابا خان. وای خدا رو شکر. داشتم دق میکردم پسر. هانی هم عین من بغض کرده یه گوشه نشسته بود و خودش رو میخورد. با بغضی که داشت گلومو خراش میداد نالیدم: من اشتها ندارم. با اجازهتون میخوام برم بالا. عزیز که چیزی نگفت پا شدم و پشت سرم هانیه هم پا شد. تو کجا دختر؟ بمون نهار بخور. نه عزیز جون، میخوام پیش مامانم باشم. با شنیدن صدای خشدار هانیه بغضم سنگین تر شد. تنها کس من توی اون خونه هانیه بود و حضورش هم باعث دلگرمیم بود، هم باعث عذاب وجدانم. جفتمون با هم از خونه بابا خان زدیم بیرون و پامون که به خونه خودمون رسید بغضمون سر باز کرد. مامان، نمیشه اصلا زن کسی نشی؟ مگه ما این همه سال خودمون ستایی زندگی نکردیم؟ خب باقیش هم میکنیم دیگه. پشت در نشستم و این بچه‌ها زانوی غم بغل گرفتم. میشه مامان، میشه. اما بابا خان وقتی یه تصمیمی میگیره دیگه تمومه. دیگه فقط خدا میتونه رو حرفش حرف بیاره. ناامید کنارم نشست و سرشو به شونم تکیه داد. کاش بابا زنده بود مامان. نگاهش خیره به قاب عکس مجید بود. آروم گفتم: کاش.
بعد ناخودآگاه یاد کوروش افتادم و قلبم 1000 تیکه شد. ته چنان بن‌بستی گیر افتاده بودم که راه به جایی نداشتم. نمیتونستم برای زندگی آیندم بجنگم، نه توان سرخم کردن داشتم. تنها کاری که اون روزا از هم برمی اومد تن دادن به تقدیری بود که خدا برام رقم زده بود و امید داشتم جوری نوشته باشه که دل من و کوروش زیر چرخ تقدیرش له نشه. 5 روز مونده بود به عید نوروز و شهر ما عین تمام سالهای قبل هنوزم درگیر زمستون بود و برف سنگین این چند روز هیچ نشونی از بهار نذاشته بود. از روز قبل عزیز خبر داده بود که باید خودمونو برای نظریه سمن و پزون حاضر کنیم. نظریه سمن و پزون عزیز قدمت دیرینه داشت و هر سال همین موقع‌ها بساطش رو علم می‌کرد. منم به دستور عزیز مرخصی گرفتم و پا به پای باقی زنای فامیل و اهل محل دست به کار نظری شدم. حالا دیگه همه میدونستن که عروس بزرگ باباخان قرار شب دوم عید بشه زن پسر کوچیکش. اون روزا پچ‌پچای زیادی میشنیدم اما سعی می‌کردم خودمو به نشیدن بزنم. وسط حیاط نشسته بودم و داشتم جوونه‌های گندمو میشستم که صدای مارال رو از بغل گوشم شنیدم راحله خانومم داره تشریف میاره. چه عجب خانوم تشریف فرما شد. تل خندیدم. خب هر سال عید میاد. امسال زودتر میاد که به نظری و عروسی داداشش هم برسه. یهو بادش خالی شد و روبروم نشست و به ظاهر شروع کرد به کمک کردن بهم. حالا راستی دوم عید عقدتون میکنن؟ نیم نگاهی به صورت مغمومش انداختم و سر تکون دادم. از اون روزی که بحثمون شد یه هفته‌ای میگذشت و این هر بار نه من طاقت قهر آوردم و نه اون. دلم نمیاد بگم خدا خیرش نده. آخه پیرمرد چجوری دلت میاد این کارو با همهمه‌ای که با ورود راحله و پشتبند شقوام شوهرش را افتاد حرفش رو عوض کرد. او چه خبره؟ این تهرونیا رو چرا پشت سر خودش ردیف کرده؟ کلافه چادرم رو روی سرم کشیدم و راه افتادم سمت در که به تک دختر باباخان و تنها عمه بچه‌هام خوش آمد بگم. راحله 2 سالی از مجید بزرگتر بود و خیلی پیشتر از ورود من به این خانواده وابسته با یه خانواده اسم و رسمدار تهرونی از این خونه رفته بود و سالی یه بارم به زور می‌دیدیمش. با چنان ذوقی بغلم کرد که انگار رفیق گرمابه و گلستونشم. قربونت برم زن داداش، خوبی؟ خجالت زده بغلش کردم. خوش اومدی آبجی. الحمدلله. از بغلم که در اومد به جمعیت پشت سرش اشاره کرد. خانواده خواهر آقا صمدن. دخترشون تازه نامزد کرده، واسه عید مهمون شدن خونه ی داماد که زنجانه. گفتم چند روز اینجا خونه ما باشم بعد برن اونجا. با لبخند سر چرخوندم سمت جمعیت 10-12 نفری که پشت سرش بود. شوهرش و 4 تا بچه‌هاش و خانواده خواهر شوهرش. میونه اون جمعیتی که هر کدوم داشت با یکی سلام و احوال پرسی می‌کرد، اما نگاهم گره خورد با نگاه دختری که زل زده بود بهم. در نگاه اول متوجه چیزی نشدم و با یه لبخند سرسری و یه سر تکون دادن عادی باهاش برخورد کردم. اما بعد از چند لحظه انگار تازه شاخکان به کار افتاد. درست رخت و لباس و سر و وضعش با اون شب کاملا فرق داشت، ولی اون نگاه خیره و مرموز دقیقاً همون بود. لیلا، نامزد امین، رفیق کوروش. با یادآوری اتفاقات اون شب چنان شوکی بهم وارد شد که سبد از دستم افتاد و با صدای بدی که ازش بلند شد جمعیت همه برگشتن سمتم. ول کن اینا رو دختر، تو این سرما دستات یخ زده. این همیشه مارال به دادم رسیده بود، ولی خبر نداشت دلم چه آشوبی به پا شده. به زور و با بدبختی با تک تک مهمونا سلام علیک کردم و وقتی به اون دختر رسیدم با صدای لرزون و نگاهی پریشون روبروش وایسادم. مشتاق دیدار یغما خانم. ما تعریف شما رو زیاد از انداییمون شنیدیم. فقط تونستم به یه لبخند ساده بسنده کنم و نفهمیدم منظورش از این حرف چیه. یه جوری حرف میزد که انگار بار اولش بود منو میدید. یعنی ممکن بود این لیلا اون لیلا نباشه؟ اونقدر اضطراب داشتم که سرم شروع کرد به نبض زدن. دیگه نه حوصله نظریه سمنوی عزیزو داشتم، نه مهمونای تازه واردش رو. عصبی و کلافه راه افتادم برم سمت خونه خودمون که عزیز داد زد: عروس، کجا میری؟ نمیبینی یه دنیا کار سرم ریخته؟ دخترها رو صدا بزن بیان بساط سفره اینها رو حاضر کنن. عصبی نفسم رو بیرون دادم و راه رفته رو به ناچار برگشتم پایین. خونه حسابی شلوغ شده بود و همهمه‌ای به پا بود که ناخواسته تشویش منو بیشتر میکرد. مارال که متوجه حالم شده بود مدام دور و برم میپلکید و سعی داشت از زیر زبونم بکشه که چی شده، ولی نه موقعیت تعریف کردنشو داشتم نه حوصله‌شو. ترجیح میدادم اول مطمئن بشم این لیلا همون لیلاست. درسته که اثری از آرایش غلیظ اون شب روی صورتش نبود و یه روسری بزرگ زیر گلوش گره زده بود،
ولی چشماش همون بود. همون چشمایی که با نگاه خیره تمام شب من و کوروشو پاییده بود. حتی از تصور این که این دختر همون لیلا باشه مو به تنم سیخ میشد. موقع انداختن سفره وقتی تمام زن و دخترای جمع توی آشپزخونه دور هم جمع شدن تازه تونستم از نزدیک براندازش کنم. خودش بود. همون لیلا با همون چشما و حتی هنوزم همون نگاه خیره. پاک خودمو باخته بودم و هر لحظه فاتحه خودم و زندگی و آبرومو زمزمه می‌کردم. یغما خانم، ماشاءالله از سنت کمتر میزنی. صندایی ملیحه عکس تو به هم نشون داده بود. هم عکس تو رو هم عکس شوهر خدا بیامرز تو. دیگه حالا میتونستم این حرفاشو به پای طعنه و کنایه بذارم. چون هرچی فکر میکردم هیچ برداشت دیگه ای نمیشد ازش کرد. خیلی ممنون. همین یه جمله زورکی هم با بدبختی به زبون آوردم. راستش زندایی خیلی قصه داداششو میخورد. منظورم آقا سجاده. ولی حالا که شما رو دیدم میفهمم قصهش کاملا بیراهه. شما هم جوونی، هم خوشگلی، هم عاقل. مطمئناً آقا سجادو خوشبخت میکنی. با شنیدن جمله آخرش چشم از دیگه پلو گرفتم و زور زدم به صورتش. اخم ریزی به صورت داشت و یه تای ابروشو کمی بالا داده بود. انگار که داشت تهدیدم میکرد که باید زن عاقلی باشم و دست از کوروش بکشم و بچسبم به زندگیم. من دیگه چقدر بدبخت بودم که این دخترم از راه نرسیده میخواست لای منگنه خودش قرارم بده. وقتی دیگه بهش جوابی ندادم فهمید علاقه به این هم صحبتی ندارم و باید دست از سرم برداره. با اینکه دلهوره و اضطراب داشت از پدرم می آورد بازم امید داشتم که عقلش رو کار بندازه و حرفی از اون شب به کسی نزنه. امیدم همچینم واهی نبود. حرف زدن از اون شب هیچ سودی برای اون نداشت و فقط بی خودی کام چند تا خانواده رو تلخ می‌کرد. شب که به نیمه رسید با خیال این که دیگه راحت و آسوده میتونم به خونم پناه ببرم و تا صبح فکر و خیال بکنم شروع کردم به مرتب کردن خونه باباخان. واسه خواب مهمونا اما عزیز صدام زد. عروس بیا ببینم. بله عزیز. خونت مرتبه. باید زنا رو ببری بالا. این مردا قراره تا صبح سمنو هم بزنن. انگار خدا هم داشت تمام تلاششو میکرد که عذابم بده. که شب موقع خوابم آرامش نداشتم. به ناچار قبول کردم و با هانی و مارال واسه مهمونا رخت خواب پهن کردیم. و وقتی یه گوشه تنها افتادیم ماجرا رو از سیر تا پیاز واسه مارال تعریف کردم. چنان ترسیده بود که تا نیم ساعت رنگ به رخ نداشت. وای یخما، یعنی چی میشه؟ نکنه دهن باز کنه. آخه چرا باید همچین خبطی بکنه مارال؟ چه سودی براش داره؟ با این سوال تونستم تا حدودی خیال مارال رو هم از حرف نزدن لیلا راحت کنم. آخر شب وقتی همه با 100 جور تعارف که پاره کردن بالاخره به خوابیدن رضایت دادن به اتاقم پناه بردم. مارال برگشت خونه خودش چون بعد از چند هفته شوهرش از مأموریت اومده بود. و اینطور بود که من بعد از چندین ساعت اضطراب و تشویش میتونستم به آرومی تو خودم فرو برم و غرق بشم تو دریای درد و غمی که داشتم. توی این چند روز 2 بار با خونه کوروش تماس گرفته بودم. اما هر 2 بار اونقدر زنگ خورده بود که از نبودنش مطمئن شده بودم. کوروش رفته بود اهواز واسه راضی کردن ننه صغرا و من اینجا توی چنان منجلابی گیر افتاده بودم که دیگه هیچ امیدی به آینده نداشتم. دروغ چرا؟ حالم از خودم به هم میخورد. از این همه بی‌عرضگی و ترسو بودن. اما خب چه سود؟ با فکر کردم به اون شب و کوروش و نگاه امیدوارش چشمام تر شده بود و گلوم از شدت بغض میسوخت. توی تاریکی اتاق روی تخت نشسته بودم که یهو حس کردم لای در باز شد و نور کمجون چراغ توالت که واسه رفت آمد مهمونا روشن گذاشته بودمش پیچید تو اتاق. چشمامو که ریز کردم دیدم خودشه. لیلا بود که بی اجازه وارد اتاقم شده بود و با خیال راحت درو پشت سرش بسته بود. کلافه چراغ خوابو روشن کردم. چیزی نیاز داشتی؟ همون جور که خیره نگاه میکرد لبه تخت نشست و خندید. گریه میکردی؟ واسه کوروش؟ با اینکه دیگه مطمئن بودم این لیلا همون لیلاست ولی نمیدونم چرا با شنیدن اسم کوروش از دهنش یهو بند دلم پاره شد و بعد از چند لحظه به زور تونستم خودمو پیدا کنم. چی میخوای از جونم؟ یه جو عقل. گیش نگاش کردم که خودش متوجه شد چیزی از حرفش نفهمیدم. ادامه داد. بچسب زندگی، دیگه پی کوروش نرو. البته اگه بچه‌ها تو میخوای. تمام دل و جرأتمو جمع کردم و گفتم تو چی کار حسنی این وسط؟ پوزخند زد و تا خواست اراجیف سر هم کنه دوباره لب باز کردم. نگو به خاطر دل ملیحه و خیرخواهی خودمه که هیچ بهت نمیاد. اگه پای امین وسط نبود میگفتم گلوت پیش کوروش گیر کرده. با پرویی خندید. گلوی خودم نه، خواهرم. کوروش واسه یه زن بیوه با 2 تا بچه زیادیه. بیا و قبول کن که لایقش نیستی. منصوره ما عاشق و دلباخته کوروشه.
چند باری هم همو دیدن و اگه تو این بختک نیفتاده بودی رو زندگیش، اونو الان داشتن بچه‌هاشونو بزرگ می‌کردن. بچسب به زندگیت یخما خانم. البته اگه دلت بی آبرویی نمیخواد. مسخ شده نگاش می‌کردم که از جاش بلند شد و چرخید سمت در. و وقتی می‌خواست در رو باز کنه، روی پاشنه چرخید سمت منو آروم سمسمه کرد. امین میگفت صیغه کوروشی، ولی قصه نداره. امشب آخرین شب مدتشه. بهتره تا کوروش برنگشته عقد کنی، وگرنه این دهن من دیگه قرص نمیمونه. میدونی که پدر شوهرت اگه بفهمه عروسش چه بی‌عفتیایی که نکرده چی کارش میکنه. دست و پاهام عین یک کوه برف سرد شده بود. سعی کردم خواهرش منصوره رو به یاد بیارم. زیاد بهش دقت نکرده بودم، ولی ازش تصویر یه دختر ریزه میزه یه جوون تو ذهنم مونده بود. لیلا که رفت و دستم چنگ انداختم به موهام. زندگیم کم چاله چوله داشت که این نخاله هم بهش اضافه شده بود. چی کار باید میکردم؟ چقدر خوشبین و خوش باور بودم که فکر میکردم این دختر کاری به کارم نداره. حالا باید چی کار میکردم؟ به کوروش خبر میدادم که قطعاً جنجال به پا میکرد. سکوت میکردم و تن میدادم به خواسته بقیه. پس دل خودم چی میشد؟ دو راه بیشتر نداشتم. یا باید سکوت میکردم و تن میدادم به وسط با سجاد و آبرو و بچه‌هامو حفظ میکردم، یا باید میرفتم پی دلم و قید آبرو و بچه‌ها رو میزدم که قطعاً من آدم دومی راه نبودم. نه دل بی آبرویی کشیدن داشتم، نه تحمل دوری از بچه‌هامو. حاضر بودم آیندم، دلم و عشقم رو زیر پام بذارم و تا آخر عمر با حسرت کوروش ولی کنار بچه‌هام با آبرو زندگی کنم. چون من مادر دو بچه بودم که بی آبرویی من آبرویی برای اونا نمیذاشت. تا خود صبح روی هم نذاشتم و اونقدر زندگی گذشته و آیندم رو زیر و رو کردم که به مرز جنون رسیدم. تا طلوع آفتاب حتی واسه یه لحظه هم پلک روی هم نذاشتم. سرم پر بود از فکر و خیال، ولی راه به جایی نمی بردم. با تنی خسته و ذهنی آشفته از تخت اومدم پایین و روبروی آینه وایسادم. تو این 2 هفته شاید 2-3 کیلوی آب رفته بودم و گودی زیر چشمام بیشتر شده بود. درست این روزایی که 14 سال سن بیشتر نداشتم و هاش بابام میخواست دستمو تو دست مجید بذاره. همونقدر قصه دار بودم یا شایدم بیشتر. آره، غمم از اون روزا بیشتر بود. خیلی هم بیشتر بود. اونقدر بیشتر که حس می‌کردم دارم یه تیکه بزرگی از قلبمو از دست میدم. وقتی 14 ساله بودم و کوروشو باختم، سن و سال آنچنانی نداشتم و چیزی هم از عشق کوروش لمس نکرده بودم که بخوام با از دست دادنش قصه زندگی برباد رفتم و بخورم. دختر نوجوانی بودم که چند صباحی دلباخته یه پسر همسایه کوچه بالایی شده بود. نه که بگم عشقم الکی بود، نه. همون روزا هم تا بیخ و استخون خاطرخواش بودم. ولی حالا بعد از 20 سال برای بار دوم از دست دادنش خیلی بیشتر درد داشت. من حالا با کوروش خندیدن، باهاش گریه کردن، قصه خوردن، نشستن و برخاستن و زندگی کردن و لمس کرده بودم. و حالا توی این سن، درست جایی که دیگه سختیای زندگی دلمو به درد آورده و کمرمو خم کرده بود، باختن عشق قدیمی به کامم خیلی تلختر و دردناکتر بود. اما چاره چی بود؟ من به حکم مادر بودن باید احساسات خودم رو فدای آینده و سرنوشت بچه‌هام می‌کردم. مامان بیدار شدی؟ صدای هانیه بود که از لای در توی گوشم پیچید و از فکر و خیال درم آورد. آره عزیزم، بیدارم. چطور میتونستم آینده این دختر رو فدای دل خودم بکنم؟ حتی اگه بدون کوروش میمردم چنین کاری روا نبود. هانیه بدون من نابود میشد. بیا بیرون، مهمونا دارن کم کم بیدار میشن. عزیز واسه صبونه آش آورده. چند روز مونده بود تا عید، نمیدونم. فقط میدونستم چیز زیادی تا عید نمونده. شاید 3 یا 4 روز. شایدم کمتر. مامان خوبی؟ چرا اینقدر رنگت پریده؟ بغض کرده نگاش کردم. دخترم تنها کسی بود که توی اون روزا حال خراب دل منو میفهمید، اما نمیدونست چرا. سرشو توی آغوشم گرفتم و موهای بلندش رو که از شدت فریه زیاد از حد پف و حجیم بود نوازش کردم. خوب نباشم چی کار کنم؟ خوبم قربونت برم. این روزا هم میگذره. من واسه خاطر تو و داداشت هر کاری میکنم. حتی شده زن سجاد میشم. از کارم دست میکشم. حتی اگه بابا خان بخواد تا نوک قله قافم میرم، فقط به خاطر شما. اینا رو میگفتم و قلبم ناخودآگاه توی هم مچاله میشد. نم چشمش که پیرهن تنمو نمدار کرد به خودم اومدم. گریه واسه چی هانیه؟ مطمئن باش من از شماها دست نمیکشم. سرشو از روی سینم برداشت و زور زد تو چشمم. مامان یه چیزی بگم؟ تو نگاهش یه چیزی بود که مو به تنم سیخ میکرد. با صدای لرزون لب زدم. بگو. کمی منومن کرد. مامان، اگه نخوای زن عمو سجاد بشی،
اگه بخوای با کسی دیگه وصلت کنی و بری از اینجا، همونقدر واسه من عزیز میمونی که الان هستی. میدونستم به سختی داره این حرفا رو به زبون میاره، ولی دخترم دیگه بزرگ شده بود. بزرگ و عاقل و فهمیده و خانم، جوری که از توی نگاهم درد دلم و انگار خونده بود، اما روی به زبون آوردنشو نداشت. تلخ خندیدم. آخه کی میاد من پیرزنو بگیره؟ با زدم به در شوخی میخواستم بحثو عوض کنم و از زیر جواب دادن به حرفش قصر در برم، ولی اون زرنگتر از این حرفا بود. مامان خانم، خودت هم خوب میدونی که همین الانشم با همین سن کم هواخواه نداری. راست میگفت. از گوشه و کنار خبر خواستگاری که از ترس بدخلقی‌های بابا خان جرأت پا پیش گذاشتن و نداشتن به گوشم میرسید. چه فرقی میکنه هانیه؟ چه فرقی میکنه زنگی بشم وقتی اونی که میخوامش دیگه نیست؟ خیال کرد پدرش مجیدو میگم. اصلا خودم به همین قصد این حرفو زدم و بسو کشوندم به مجید خدا بیامرز تا هانیه دست از سرم برداره. بالاخره هانیه کوتاه اومد و صورتمو بوسید و دستشو نوازشوار زیر چشمم کشید. پس لطفاً و خواهشاً از اون کرمی که واسط گرفتم زیر چشمات بزن، نذار مادر شوهرت یکی به دو نرسیده سرت هوو بیاره. انگار نقشمون عوض شده بود. اون مادر بود و من دخترش. از این حرفش قاه خندیدم. یادم نمیومد آخرین باری که اینجوری خندیده بودم کی بود. خانواده خواهر آقا صمد 3 روز مهمون خونه ما بودن و اون 3 روز واسه من عین عذاب جهنم بود. دیدن لیلا هر روز و هر لحظه با اون نگاه تند و تیز و پر از تهدید و کنایش که طرف، و دیدن صورت زیبا و معصوم و جوون خواهرش منصوره یه طرف دیگه. هر بار که نگاهم به چشمای کشیده قهوه‌ای رنگش میافتاد، قلبم تیر میکشید. لیلا گفته بود خواهرش چند باری هم با کوروش نشست و برخاست داشته. چرا نپرسیدم که؟ یعنی اون زمانی که من هنوز به پای دلم راه نرفته بودم، یا همین نزدیکی‌ها؟ یعنی روزایی که من هنوزم امید به آینده داشتم و هنوز چراغ امیدم به دست بابا خانو خیرخواهی‌های خودخواهانش کور نشده بود؟ اونقدر حال روحیم خراب بود که سر کارم تمرکز همیشگی رو نداشتم و هر از گاهی خرابکاریایی می‌کردم که توی این چند سال کاری هیچ وقت ازم سر نزده بود. حقم داشتم. دقایق و ثانیه‌ها عین برق و باد می‌گذشت و صدای ناقوس مرگ آرزوهام لحظه به لحظه بلندتر می‌شد. بالاخره روز عید رسید. از این سفره 7 سینی به بزرگی یه سفره نظری توی اتاق پذیرایی خونه خودش پهن کرد و همه دورش نشستیم. من و بچه‌ها، عزیز و بابا خان و سجاد، راحله و خانواده‌اش و خانواده خواهر آقا صمد. اما من تموم فکر و ذهنم پیش کوروش بود. اینکه کجا بود و چی کار می‌کرد؟ تونسته بود اصلا ننه سهرا رو راضی کنه یا نه؟ اصلا دیگه چه فایده‌ای داشت؟ چرا به این چیزا فکر می‌کردم؟ صدای ساز و دهل که توی اتاق پیچید همه‌ای به پا شد. صدای خنده و شادی و مبارک بادای لحظه تحویل سال و صدای بوسه‌های روی هوا. نگاهم مات ماهی گلی وسط تنگ بود که تک و تنها درست عین خودم چنان گیج و سردرگم دور خودش میچرخید که انگار گم شده بود. درست عین من. مامان جونم، عیدت مبارک. درست عین همیشه هانیه بود که پیشتر از همه به یاد من افتاده بود. بغلم که گرفت و گونم و بوسید، بغضم سر باز کرد. مگه من از خدا چی میخواستم جز یه زندگی ساده با آرامش در کنار کوروش و بچه‌هام؟ مگه چیز زیادی بود؟ البته حتما زیاد بود. حتما خدا زیادی میدید یه زندگی آروم با عشق رو از سر من. اشکامو با دستش پاک کرد. چرا حس میکردم از توی نگاهم میخونه دردم چیه، ولی عین خودم هیچ راهی براش نداره. صورتشو بوسیدم و گفتم عید تو هم مبارک قربونت برم. بعد دوتایی رفتیم سمت بابا خانو عزیز. دست بابا خانو بوسیدم و پیرمرد با یه لبخند نجیب یه اسکناس 10 تومانی خشک‌ازای قرآنش در آورد و گذاشت کف دستم. لبخند زدم. ازش متنفر نبودم، چون میدونستم پیرمرد به خیال خودش داشت در حقم لطف میکرد. اونم چه لطفی. دردون پسر جونش رو داشت قربونی زندگی عروس تنها موندش میکرد. اون یه پیرمرد قدیمی بود با افکار قدیمی و قطعا به نظر خودش خیر و مصلحت ما رو میخواست و داشت به همون لطف میکرد. پس اگه دستی که تا آرنج توی عسل کرده بود رو گاز میگرفتم، از چشم همه میافتادم. از چشم همه میشدم نمک به حرومترین آدم روی زمین. حمیدرضا بعد از بوسیدن دست بابا خان عزیز اومد سراغم. دستمو گرفت و بوسید و حسرت بوسیده شدن گونه‌اش رو به دلم گذاشت. اخلاق و رفتارش دیگه از دستم در رفته بود. داشت میشد یه بابا خان جوون که تازه پشت لبش سبز شده بود. حس می‌کردم دارم 50-60 سال پیش بابا خان رو به چشم می‌بینم. بعد از اینکه همه یه لحظه یه تحویل سال خوابید و سکوت اتاقو فرا گرفت، شوهر خواهر صمد آقا اعلام کرد که قرار فردا صبح راهی زنجان بشن. حتی با شنیدن اسم زنجانم قلبم به تپش میافتاد. اگرچه خوب میدونستم که این روزا
کوروش زنجان نیست و به اهواز سفر کرده. با شنیدن خبر راهی شدن خانواده خواهر آقا صمد نفس آسوده‌ای کشیدم که از چشم لیلا دور نمون. عزیز کلی اصرار کرد که بیشتر بمونن و تو جشن عروسی سجاد همراهیش کنن، اما خدا رو شکر قبول نکردن. صبح روز دوم عید بار سفر بستن و رفتن، اما نگاه تهدیدبار لحظه آخر لیلا هیچ فراموشم نشد. چنان با چشماش برام خط و نشون کشید که حساب کارو دستم بده. روز دوم عید بود. شاید میشه گفت شومترین روز زندگی من تا اون روز. بابا خان تمام تدارکات لازم رو دیده بود و عزیز و راحله هم بدون توجه به من تمام کارهای لازمو کرده بودن. مهمون دعوت کرده بودن و واسه سجاد رخت دامادی خریده بودن. شام پخته و عاقد خبر کرده بودن. و من عین مترسک وسط جالیس زندگیم وایساده بودم و تنها کاری که از دست یک مترسک برمیادم انجام نمیدادم. چرا این کلاغای بدخبر رو از زندگیم دور نمی‌کردم؟ مارال ماتم زده و بغض کرده به دستور راحله و بی توجه به مقاومت کردنای من دستی به صورتم کشید. میدونستم با اولین جمله‌ای که به زبون بیاره اشکش سرازیر میشه. من اما سرد بودم. برای بار دوم باختن دردناکتره، ولی خوبیش اینه آدم سر میشه. میدونی این بار دردت از چه نوعه؟ میدونستم و تحملش راحت‌تر بود. مارال همونجور که با انگشت کرم رو روی صورتم میمالید و سعی داشت نگاهش به نگاهم گره نخوره، آروم و با صدای بغض‌آلودی گفت: ازش خبر داری؟ ازش خبر نداشتم و مارالم از ماجرای لیلا و تهدیداش و داستان خواهرش و کوروش خبری نداشت. آروم لبامو روی هم زدم و نوچی آهسته از بین دندونام خارج شد که مارال گفت: دلم براش کباب یخما. برای تو هم کبابه، اما واسه اون بیشتر. بیچاره از هیچی خبر نداره. اگه بفهمه چی به سرش اومده این بار دیگه طاقت نمیاره. بهش که فکر میکنم جیگرم آتیش میگیره. صداش که لرزید فهمیدم تو جنگ تن به تن با بغضش کم آورده. مارال، من نیاز به نوح خون ندارم. همینجوریشم میتونم بشینم تا 100 سال آینده واسط زار بزنم. پس لطفا نمک رو زخمم نباش. این بساطت هم جمع کن و ببر. بس دیگه. بالاخره زل زد تو چشمام. سفیدی چشماش کاسه خون بود. یعنی هیچ راهی نیست؟ سوالی که من همیشه از اون پرسیده بودم و اون میگفت نه. حالا کار به جایی رسیده بود که مارال همونو از من میپرسید. شاید قبل از پیدا شدن سر و کله لیلا دلم به یه امید واهی خوش بود، اما الان دیگه نه. چنان دلهره‌ای از تهدیداش به جونم افتاده بود که جرأت هیچ مخالفتی رو نداشتم. نیست مارال جان، نیست. هیچ امیدی نیست. من ته بن‌بست زندگیم گیر کردم و هیچ کاری از دستم بر نمیاد. اما شاید خانمو تا خواست حرف بزنه و یه چراغ امید کمجون ته دلم روشن کنه پریدم وسط حرفش. اون شب اول که مهمونای عزیز اومدن خونه من، نصف شب بود که لیلا اومد تو اتاقم و رسما تهدیدم کرد که اگه پامو از زندگی کوروش نکشم بیرون رسوام میکنه. انگار که گلوی خواهرش پیش کوروش گیر کرده. تو کسری از ثانیه رنگ غم از رخ مارال رفت و جاش عصبانیت نشست. بیجا کرده. دختره پررو فکر کرده کیه؟ تلخ پوزخند زدم. یک کلاغ خبرچین که درست سر بزنگا سر و کلش پیدا شده. اگه امشب با سجاد عقد نکنم تمام چیزی رو که اون شب دیده و روزای قبلش از رفیق کوروش شنیده کف دست بابا خان میذاره. به نظرت اینجوری با این رسوایی بچه‌هام دیگه تو صورتم نگاه میکنن؟ اگه یه ذره امید به هانیه داشته باشم در عوض هیچ امیدی به حمیدرضا ندارم. قطعاً توفم تو صورتم نمیندازه. چون اشک چین برداشت صداش در نیومد فهمیدم مارالم در مقابله با تقدیر شوم من کم آورده. با دست لرزون اومد واسه ماتیک گلبه‌ای رنگی روی لبام بکشه که خودم عقب کشیدم و گفتم بسه، هیچ چیزی نمیخوام واسم بزنی. اصلا باید باشم همین کرم رو هم پاک کنم. دید عصبانیم، وسایلشو جمع کرد اما موقع رفتن برگشت و گفت اجازه میدی موهاتو بیگودی بپیچم؟ دستشو پس زدم و گفتم بی خیالش مارال، عروس 14 ساله نیستم که میخوای آراوی رام کنی. هیچی نگفت و نگام کرد و بعد از چند ثانیه گفت حالا چی میخوای بپوشی؟ دوباره یاد این افتادم که عزیز و ملیحه برای پسرشون رخت دومادی خریده بودن، اما واسه من هیچ. البته که چه بهتر. این مجلس عروسی من نبود. مجلس عزا و قتلگاه من بود. دید هیچ کاری نمی کنم. عصبی در کمدو باز کرد و لابلای لباسام گشت. والا دست و دلم نمیره برات رخت عروسی حاضر کنم. چیزی نگفتم و فقط نگاش کردم. این خوبه؟ یه بلوز دامن گلبهی رنگ بود مال 17-18 سال پیش، زمانی که تازه عروس بودم و مجید زنده بود. گفتم نه و مارال عصبی تر از چند لحظه قبل دنبال لباس دیگه ای گشت. این چطوره؟
یه پیراهن بلند طلایی رنگ بود که اصلاً باب میلم نبود. پارچش به سلیقه عزیز بود. نمیدونم کی و کجا خریده بود و داده بود به خیاط برام دوخته بودن. و من جز 1-2 بار به اجبار اونم واسه عروسی جایی تن نکرده بودمش. پوزخند زدم و گفتم عالیه. درست مناسب امشب. هر جفتشون به اجبار تنم شدن. همین زندگی، همین لباس کوفتی. سری از روی تأسف تکون داد و لباسو از چوب رختی جدا کرد. پاشو تنت کن، داره عصر میشه. نمیبینی هر کیو خبر کردن داره میاد؟ الان است که خانم و عاقدم سر برسن. ناچارم با پاهایی که اصلا با هم یاری نمیکرد از روی تخت بلند شدم و لباسمو پوشیدم. شال مشکیم روی سرم انداختم و جوراب شلواری بلندی پام کردم. چند لحظه بعد هانیه با تقی ضعیفی به در وارد اتاق شد. سر به زیر انداختم تا با دخترم چشم تو چشم نشم. انگار که از روی اون خجالت میکشیدم. این چه لباسیه پوشیدی مامان؟ خیر سرت عروسی. میخوای با شال سیاه و لباس طلایی کهنه بشینی پای سفره عقد؟ تو دلم گفتم شال سیاه و لباس طلایی که خوبه. خبر از دل خونین من نداری. ببین چی خریدم برات. با دقت زل زدم به پاکت خرید توی دستش. یک کت و شلوار گلبهی رنگ با شال شیری. اینو کی خریدی هانیه؟ اصلا این همه پول از کجا آوردی؟ دست درد نکنه مامان خانم. یعنی من اونقدر بیارزم که توان خرید یه بلوز شلوار و یه شال واسه مادرم و با پسندازم ندارم. پولی رو که جمع کرده بودم واسه خریدن گوشواره هایی که دوست داشتم و دادم جای اینا. هرچی باشه لباس عروسی تو مهمتره. فکر نکن نفهمیدم عزیزا همه واسه تو چیزی نخریدن. هر کی حواسش به تو نباشه، من یکی خوب حواسم بهت هست. البته با کمک دخترای خاله مارال تونستم بخرمش. من نظر کردم، اونا رفتن گرفتن. بغض راه گلومو بسته بود. با اینکه اصلا دلم نمیخواست اون لباسو تن کنم، اما نخواستم تو ذوقش بزنم. پاکت خریدو از دستش گرفتم و لباسا رو برانداز کردم. زیاد از حد زیبا بود. شاید اونقدر زیبا که دلم میخواست تنم کنم و پای سفره عقد با مردی جز سجاد بشینم. مردی که عاشقش بودم و جای پسرم یا جای برادر کوچیکترم نبود. مردی که طعم شروع زندگی در کنارش چیزی بود به جز زهر. والا منم تو ذهنم بود سر خود برم یه لباسی چیزی واسط بخرم. ولی حقیقتا ترسیدم زنمو وقتی لباس نو توی تن دید تن و کنایه وارد کنه و این شبو بیشتر از قبل کامل زهر کنه. با چشم و ابرو بهش فهموندم که حرفش نابجا بوده و هانیه نباید میفهمید که همین الانشم کامم زهره. اما دیگه دیر شده بود. دخترم فهمیده بود و هر چقدرم سعی میکرد خودشو به نفهمی بزنه بازم میفهمید. دست سردم و توی دستش گرفت و کت و شلوار رو روی تخت انداخت. مامان میخوای با بابا خان حرف بزنم؟ هرزت دستش رو فشار دادم. نه. اونقدر محکم و بی تردید حرف زده بودم که دیگه چیزی نگفت. کت و شلوار خرید هانیه رو تنم کردم. قواره تنم بود. هم قدش و هم اندازش. رنگش هم به پوست سفیدم می اومد. موهای خرمایی لختم از زیر شال بیرون افتاده بود. شالو برداشتم و اونو محکم بستم پشت سرم و شالو دوباره کشیدم روش. و همون لحظه نگاهم به نگاه مغموم زن تو آینه تلاقی کرد که عزیز حوار زد. پس کجا موندین؟ نکنه انتظار داریم با ماشین عروس روبان زده بوق بوق کنون بیایم دنبالتون. تو دلم گفتم نه انتظار اینو دارم و نه انتظار هیچ چیز دیگه ای. هانیه نفسش رو عصبی بیرون داد و مارال کلافه چرخی دور خودش زد. این زن دیگه نوبرش رو آورده. اگه یه امشب رو تونست این زبون لامصب تو دهنش نگه داره و شر به پا نکنه، فردا یه سور میدم. تلخ خندیدم. حق داره بیچاره. خودت هم جاش بودی همین کارو میکردی. به والله که منم اگر جای اون بودم همین کارو میکردم. وقتی فکرشو میکنم که اگه قرار باشه یه همچین بلایی سر حمید رضای من بیاد دیوونه میشم. خوبه لازم نکرده تو طرف اونو بگیری یغما. تو اگه عقل درست کار میکرد که الان هیچ کدوممون اینجا نبودیم. میدونستم منظورش چی بود. منظورش همون 20 سال پیش بود. میگفت اگه همون روزا حرف دلمو به حاج بابام زده بودم حالا هیچ کدوم اینجا نبودیم. و من هر بار که به این حرفاش فکر میکردم عذاب وجدانی کل وجودمو میگرفت که اون سرش ناپیدا. من اگه 20 سال پیش جرأت زدن حرف دلمو داشتم الان اینجا نبودم و هانیه و حمید رضا رو هم نداشتم. دوباره صدای هوار عزیز جون بلند شد. چرا نمیایید پایین؟ الان آفتاب غروب میکنه. دستپاچه چادر گل دارم و از توی کمد درآوردم و روی سرم انداختم و دوباره به تصویر خودم تو آینه خیره شدم و ناخودآگاه یاد کابوس اون شب افتادم. حاضر بودم کل زندگی و آبرو و روزای باقی مونده ی عمرمو بدم ولی یه تار مو از سرش کم نشه. مارال دستمو گرفت. بریم دیگه. الانی که با صداش در میاد. اون وقتی که میرم تک تک گیساشو از رو سرش میکنم. هر سه با هم از پله ها سرازیر شدیم.
خونه بابا خان حسابی شلوغ بود. بزرگای فامیل رو دعوت کرده بودن و خبری از جشن و بزن و به رقص نبود و فقط همه بود و پچ. از گوش و کنار میشنیدم که میگفتن حیف از سجاد و من نشیده میگرفتم. راحله بالای اتاق سفره عقد خودمونی جمع و جوری چیده بود که به نظر عزیز همونم از سر من زیاد و برای پسرش کم و نالایق بود. اینا از ابروهای گره شده و نگاه خیرش به کت و شلوارم که از زیر چادر نازکم پیدا بود میفهمیدم. بالای سفره نشستم و هانیه دنبال کله قند و سفره قند گشت. مارال اما عین اسفند روی آتیش بالا و پایین میپرید و بیقرار بود. حمیدرضا هم کت و شلوار پوشیده کنار بابا خان بالای اتاق بغل دست عاقد نشسته بود. جز حمیدرضا و هانیه هیچ نشونی از اقوام عروس و فامیل عروس نبود. از اینکه خودمو با 33 سال سن و 2 بچه عروس میدیدم خجالت کشیدم. که یهو عزیز بی هوا بیخ گوشم زمزمه کرد: در بیارین حلقه لامصبو، شگون نداره. دیگه الان قراره حلقه نو دستت کنی. نگاهی انداختم به انگشتر طلای ظریفی که تمام این سالها تو انگشت دوم دست چپم بود. البته به جز اون وقتایی که به دیدار کوروش میرفتم. هانیه که بغل دستم وایساده بود دستشو دراز کرد تا حلقه رو ازم بگیره. با دلی خون و بالاجبار حلقه رو از انگشتم جدا کردم و کف دستش گذاشتم. همزمان با حلقه طلایی که کف دستش نشست دخترکم چشمش تر شد. چشمای سیاهش که بی‌شباهت به چشمای مجید نبود. همون لحظه اما بابا خان از جمعیت خواست که سکوت کنن و همه صلوات فرستادن. ناخودآگاه چادرمو سفت‌تر روی صورتم گرفتم. همزمان با تموم شدن ختم صلوات سجاد کنارم نشست. اونقدر به این وسط بیمیل بودم که حتی سعی نکردم از توی آینه هم نگاش کنم و ببینم چقدر به خودش رسیده. یکی چقدر رخت دومادی به تنش نشسته یا صورتش رو ستیغ کرده یا هنوزم تحریش داره. اصلا هیچ رقمه نمیتونستم سجاد رو به عنوان شوهر ببینم. اون همیشه واسه من مثل پسرم بود. حالا پسرم هم نبود، شبیه به برادرم میمون. عاقد شروع کرد به خوندن خطبه عقد و من انگشتامو جوری کف دستم فشار دادم که حس کردم الان که از کف دستم خون جاری بشه. هانیه و راحله و مارال بالای سرمو وایساده بودن و توی نمایش مضحک قند میسابیدن. نمیدونم جو واقعا سنگین بود یا من چون حالم خراب بود اینجوری حس میکردم. اونقدر سکوت برقرار بود که صدای نفسای کشدار و بلند و در عین حال عصبی سجاد رو کنار گوشم میشنیدم. عاقد از عروس اجازه خواست برای خوندن خطبه عقد. اومدم حرفی بزنم. یهو احساس کردم دنیا جلوی چشمم تاریک شد و سرگیجه عجیبی سراغم اومد. چند ثانیه چشمم روی هم گذاشتم و چند تا نفس عمیق کشیدم تا بالاخره به هر سختی بود تونستم با اجازه گرفتن از روح مجید و بابا خان به عاقد اجازه بدم تا خطبه رو جاری کنه. اما تو دلم زار زدم به حال عشقی که برای بار دوم از دستش دادم. چقدر این بار سخت‌تر بود. شاید چون دردش رو یک بار دیگه چشیده بودم. نمیدونم چرا این بار احساس می‌کردم تیر زهرآلود تقدیر درست نشسته وسط سینم. چرا نفسم بند اومده بود. چرا احساس می‌کردم از صدای نفسای سجاد نفرت دارم. چرا این بار واسه اولین بار از بابا خان متنفر شده بودم. چرا واسه اولین بار تو دلم حاج بابا رو نفرین کردم. شاید چون بند امیدم واسه اولین بار بریده شد و باور کردم که این بار برای همیشه کوروشم رو از دست دادم. پلک زدم و قطره اشک سمجی که پشتش بود چکید روی شلوارم. عاقد از سجاد اجازه گرفت. اونم با صدای گرفته و خشدار که عصبانیت توش موج میزد بله گفت و همون دم خطبه خونده شد و من به عقد مردی در اومدم که تقریبا همسن پسرم بود. هر دو ناراضی، هر دو مغموم و هر دو مغلوب در جنگ با تقدیر. سرمو کمی بلند کردم و تو آینه نگاش کردم. اصلا شبیه به دامادا نبود. رخت دامادی تنش بود و صورتش ستیغ شده بود. ولی لب و لوچش آویزون و چشماش کاسه خون. درست این کاسه دل من که لبریز از خون بود. عاقد که ساکت شد کسی کل نزد. شاید همه ترس داشتن یا شرم و واهمه. عزیز پیش قدم شد و همون جور که گریه می کرد و نگاهش خیره به صورت سجاد بود شروع کرد به کل کشیدن. پشتبند عزیز باقی زنای حاضر در مجلس هم شروع کردن به کل کشیدن. چند لحظه بعد سفره قند از رو سرمون جمع شد و هانیه صورتمو بوسید و چیزی زیر گوشم گفت که نفهمیدم. بعد از اون مارال صورتمو بوسید ولی چیزی نگفت. شاید اونم عین من بغض داشت. بعد از مارال راحله اومد سمتم.
فکر کنم قبل از من صورت سجاد رو بوسیده بود و با اشک بهش تبریک گفته بود. اما حالت صورتش بیشتر به تسلیت می‌خورد تا تبریک، که البته حقم داشته. ولی خب من مقصر نبودم. هرچی بود گناهش پای بابا خان بود. جعبه طلایی رو سمتم گرفت. میدونین که عقد بدون حلقه شگون نداره. خودم رفتم براتون گرفتم، بندازین دست هم دیگه. انشاءالله تقدیرتون پربرکت و خوشی باشه. بعد از چند لحظه مکث سجاد مجبوراً حلقه ظریف‌تر رو از تو جعبه برداشت و جوری به دستم نشون که حتی نوک انگشتش هم به انگشتم اصابت نکرد. و منم با اکراه درست عین خودش حلقه رو بین دوتا انگشتم گرفتم و توی انگشت دوم سمت چپش نشوندم و دوباره همه کل کشیدن. چند لحظه بعد زنی از میون جمعیت تقریباً داد زد: عسل یادتون رفت. نمیدونم به عمد بود یا واقعا فراموش کرده بودن، ولی من خوشحال بودم از اینکه مجبور نبودم برای بار دوم انگشت دستمو به اجبار توی ظرف عسل فرو کنم و تو دهن مردی بذارم که هیچ حسی بهش نداشتم و حتی این بار خیلی بیشتر از بار اول از این اتفاق منزجر بودم. بیشتر از زمانی که پای سفره عقد مجید نشسته بودم. سجاد با خشم گفت: نیازی نیست، لازم نکرده. کام ما به اندازه کافی شیرین هست. طعنه تلخ کلامش رو گرفتم. اون قدری که اون روز تلخ و مغموم بود هیچ روز دیگه ای اونطوری ندیده بودمش. نمیدونم چی به سرش اومده بود. البته حقم داشت. حتما اونم به اجبار دست از دلبرش کشیده بود و پای این سفره نشسته بود. سر و ته مراسم عقد تو کمتر از 5 دقیقه به هم اومد. نه کسی کادویی به عروس و داماد داد و نه کسی جز خانواده تبریکی بهمون گفت. که البته من پیشبینی همه اینا رو میکردم و همون بهتر که هیچ کسی هیچ کاری نکرد. انگاری که مهمونا هم میدونستن که این مراسم و عقدش همه تو سوری ترین حالت ممکنش قرار داره. بعد از عقد راحله به دستور عزیز و توی چشم به هم زدن سفره عقد رو جمع کرد. گویی هرگز پهن نشده بود و با کمک هانیه سفره شام حاضر کردن. گیج و سردرگم وسط اتاق مونده بودم که زنی که نسبت دوری با بابا خان داشت صدام زد. راه افتادم سمتش و کنارش زانو زدم. الهی این دفعه سبز بخت بشی مادر. مجید خدا بیامرز گل بود. گل. بیچاره زود کاسه عمرش لبریز شد. امیدوارم خانعلی از این کارش پشیمون نشه. آخه پسر کوچیکش هیچ دخلی به خودش و اون خدا بیامرز نداره. تمام این حرفا رو خودم از پیش از ور بودم. میدونستم سجاد هیچ دخلی به مجید و بابا خان نداره. در واقع اینو همه میدونستن. ولی بابا خان نمیخواست باور کنه. یا شاید هم باور داشت و فکر میکرد با وسط من و سجاد همه چیز عوض میشه. تلخ لبخند زدم. چی بگم والا؟ اینم تقدیر شوم من بود. همون لحظه عزیز از مهمون رو دعوت کرد که سر سفره بشینن و شام میل کنن. پاشو عروس، پاشو این سینی رو بگیر ببرید بالا تو خونه خودتون بخورید. به سینی توی دست راحله نگاه کردم که سعی کرده بود با سلیقه و دقت غذای شام عروس و دومادو توی ظرف کشه. بغضم و قورت دادم و زیر لبی با غیظ چشم میگفتم. سجاد اما قبل از من سینی رو گرفت و به حالت دو از پله ها رفت بالا. با حالی زار با مهمونا خداحافظی کردم و از خونه زدم بیرون. حمیدرضا و هانیه همون پایین پیش مهمونا موندن. واسه اولین بار بود که برای وارد شدن به خونه خودم عجیب معصب بودم. حال خیلی بدی داشتم. حالم چنان بد بود که دلم میخواست ملک الموت همون ثانیه بیاد سراغم. سجاد اما بی خیال و فارغ از هر آنچه که منو آزار میداد وارد خونه شده بود و سینی رو وسط سالن گذاشته بود. بیا تو زن داداش، بیا درم ببند، شاید از شر این سر و صدا هم راحت بشیم. همین که زن داداش صدام کرد باعث شد اون حس معذب بودن کمی دست از سرم برداره. راه افتادم سمت سینی و با فاصله زیاد ازش روبروش نشستم. نه اون چیزی میگفت نه من. و هر دو به گوشه نامعلوم خیره شده بودیم که یهو گفت: چی برات بکشم زن داداش؟ مرغ میخوری یا کباب؟ گفتم میل ندارم، چیزی نمیخورم. منم میل ندارم، اما نمیشه چیزی نخورد. من 1-2 روزه که هیچی نخوردم. میدونم تو هم بدتر از منی. باید با هم به صلح برسیم. ببین منو زن داداش. به اینجای حرفش که رسید سکوت کرد و اونقدر سکوتش رو ادامه داد که به اجبار سرمو بلند کردم و زل زدم تو صورتش. میدونم که تو هم مخالف این وسط بودی. درسته این من. با شنیدن این حرف ناراحت که نشدم هیچ، کلی هم خوشحال شدم. میدونستم اونم مخالف این وسطه و حتی شاید این مخالفتش به نفع جفتمون بود. شاید اصلا این مخالفت دو جانبه باعث میشد
راحت‌تر به صلح برسیم و از شر خیلی از اجبارها خلاص بشیم. زن داداش، من مجبور بودم، تو هم مجبور بودی. جفتمون هیچ راهی نداشتیم. ولی خب همو میفهمیم، مگه نه؟ توی نگاهش دنبال دلیل این حرفاش گشتم و تونستم سایه دختری رو پیدا کنم که به خاطرش این چشما اینطور بیقرار شده بودن. فقط نمیفهمیدم چرا یه مرد باید به خاطر مال دنیا اینطور قصه عاشقانه زندگیشو به خطر بندازه و تن به ازدواج اجباری بده. زن داداش، من نه پسر بزرگه بودم، نه مجید، بلکه من از سر بدشانسی شدم پسر کوچیکه بابا خان. واسه همینم حرفم هیچ وقت تو این خونه برو نداشت و نتونستم اون چیزی رو که میخوام صاحب بشم. نتونستم حتی به اون کسی که میخوام برسم. ولی تو میتونی منو به خواستم برسونی. خودت بهتر از من میدونی که این وسط از سر اجباره و سوریه. واسه همینم نه من از تو میخوام که زن من بشی، نه تو از من میخوای که شوهرت باشم. ما فقط کنار همیم که بشه این زندگی رو گذرون. از این حرفام که ناراحت نمیشی؟ با بغضی که ساعتها بود گلومو میفشرد لب زدم نه، و اون شاید خیال کرد به خاطر شنیدن این حرفاست که بغض کردم. زن داداش، من به خاطر بابا خان مجبور شدم. اصلا دروغ نگم، به خاطر خودم بود. من بدون کمک مالی اون نمیتونستم گلیم خودم رو عذاب بکشم بیرون. واسه همینم مجبور شدم تن به این وسط بدم که برسم به زندگی که میخوام. بابا خانم معلوم نیست چقدر دیگه عمر کنه. شاید بعد از واسه همین طاقتم تاق شد و تقریبا فریاد زدم. فهمیدم. دیگه لازم نیست چیزی بگی. من و تو سوری کنار همین. در ضمن هیچ هم ناراحت نمیشم اگه چند صباح دیگه یا نه اصلا همین فردا بخوای پای زن دیگه ای رو به این زندگی باز کنی. کاملا مختاری. با شنیدن این حرفم پوزخندی زد. بعد انگار داغ دلش تازه شده باشه سرش رو تند و با تأسف تکون داد که همین کارش باعث شد عصبی تر بشم. زن داداش، خدایی خیال میکنی اون کسی که من میخوامش حاضر بیاد بشه زن دوم من؟ نه حضرت عباسی، خودتو اگه الان 17-18 سالت بود و هنوز زن مجید نشده بودی حاضر بودی بشی زن دوم یکی عین من؟ حتی توی تصوراتم هم همچین چیزی نمی گنجید. اما من کی واسه وسط با کسی اختیار داشتم که حالا دومین بارم باشه. واسه همین عین خودش پوزخند زدم. سجاد، من نه 14 سالگی که زن مجید شدم، نه الان که زن تویی که همسن پسرم هستی شدم، نه توی خیالاتم و 17-18 سالگیم اختیاری نداشتم و ندارم. میبینی که حال روزمو. چند لحظه مات و مبهوت نگام کرد. انگار که دهنش باز مونده باشه از این همه بی اختیاری من تو این زندگی. بعد با یه حالت بدی صورتش رو جمع کرد. بی خیال زن داداش، بیا غذا بخور. قصه خوردن دیگه فایده‌ای نداره. شاید اصلا خدا از اینجا به بعدش توی تقدیرمون واسمون گل و بلبل کشیده باشه. سر تکون دادم و چیزی نگفتم. ولی تو دلم با خودم غر زدم. تو حق داری به گل و بلبل شدن آیندت امید داشته باشی. ولی من نه. تو مردی. حتی اگه پاتو تو کشترین راه هم بذاری کسی خم به ابروش نمیاد. ولی من زنم. حلال ترین خطا هم میتونه تشت رسواییم رو از روی بوم بندازه زمین. اون شب سجاد 1-2 لقمه غذا خورد، اما من حتی نتونستم لب به غذا بزنم. و دیگه هیچ حرفی هم بینمون رد و بدل نشد. آخر شب وقت خواب که شد حالم خیلی بد شده بود. حس ترس و انزجار. با وجود اینکه سجاد اون حرفا رو زده بود، اما بازم حالم بد بود. حال سجادم دست کمی از من نداشت. وقتی حیرون و سرگردون وسط سالن ایستاده بودم و به در اتاق خواب خیره شده بودم، کمی منومن کرد. درسته این وسط سوریه، ولی خب کسی نباید بفهمه، علل خصوص بابا خانو عزیز. پس مجبوریم توی اون اتاق کنار هم باشیم. اما به والله قسم که تا آخر عمر تو به چشم از زن مجیدی ولا غیر. نفس آسوده‌ای کشیدم و گفتم پس رخت خواب تو پهن میکنم پایین تخت. چشماش روی هم فشرد. منم با عجله از تو کمد دیواری رخت خوابی در آوردم و جلوی تخت روی زمین پهن کردم. وای که اگه عزیز میفهمی دردونه پسرش شب عروسیش روی زمین تک و تنها خوابیده، قطعاً تمام موهای سرمو دونه دونه میکن. اما اون شب عزیز به خیال اینکه شب عروسی پسرشه و داماد و عروس هر چند اجباری باید با هم خلوت کنن، بچه‌هامو پیش خودش نگه داشت. وقتی به این فکر میکردم که حالا بچه‌هام، خصوصاً هانیه که عقل رس‌تر بود، پیش خودشون چه فکری میکنن، عرق سرد روی تنم میشست و به حال خودم زار میزدم
که چرا باید یه مادر تو همچین شرایطی قرار بگیره. با همون لباسای مهمونی شال دور سرم رفتم توی رخت خوابم و تا خود صبح فکر و خیال نذاش فکر روی هم بذارم. از اون طرفم پهلو به پهلو شدن و نفسای تند و گهگداری آه کشیدنای سجادم به هم میفهموند که اونم بین من خواب نداره. من اما به شدت دلتنگ کوروش بودم و دائم به این فکر میکردم که الان تو چه حالیه و حتی 1% به خاطرش خطور نمیکنه که چی به سر من اومده. ای خدا، حتی از فکر کردم به اون لحظه هم موی تنم سیخ میشد. گرچه کوروش آدم عصبی و تندمزاجی نبود، ولی مطمئن بودم که این بار امکان نداره به راحتی یه بار قبل کوتاه بیاد. هوا که روشن شد با تنی خسته و سری سنگین از تخت دل کردم. سجاد پایین تخت روی زمین توی رخت خوابی که شب قبل براش پهن کرده بودم مست خواب بود. همون زمینی که 2 هفته پیش توی کابوسم اونو قرمز قرمز دیده بودم. و من حالا به این فکر می‌کردم که شاید اگر الان سجاد اینجا نخوابیده بود کابوس تلخم به حقیقت میپیوست. با ترس و وحشت تند و بیوقفه سرمو تکون دادم تا فکر و خیالای عذاب‌آور از ذهنم دور بشه. از اتاق بیرون اومدم. خونه غرق در سکوت بود. با پای برهنه راه افتادم سمت اجاق غاز. کتری رو پر از آب کردم و روی شعله گذاشتم. صدای خور و پف ضعیف سجاد تنها صدایی بود که تو کل خونه میپیچید. احساس بدی داشتم. نمیدونم این احساس از حضور پسر کوچیک بابا خان توی خونم بود یا صدای خور و پفش که از اتاق خوابم میومد و دائم بهم یادآور میشد که حالا دیگه زن کوروش نیستم و به عقد مردی در اومدم که همسن پسرمه. چند لحظه بعد کسی از پشت در چوبی خونه با سرانگشت تقی به در زد. زن داداش بیدارین؟ واسه‌تون صبونه آوردم. صدای راهله بود. بی حرف راه افتادم سمت در و هیچ توجهی به لباس راحتیایی که چند دقیقه پیش بلافاصله بعد از بیدار شدنم رفته بودم توی اتاق بچه‌ها و تنم کرده بودم نکردم. به محض اینکه در باز شد با چشمای وق زده سر تا پامو برانداز کرد. این چه وضعشه؟ خیر سرت عروسی. دیگه کاسه صبرم لبریز شد و با عصبانیت گفتم آبجی تو رو خدا تو دیگه دست از سرم بردار. عصبی تر از قبل نگام کرد. هلم داد توی آشپزخونه و سینی رو گذاشت روی کابینت. چی رو دست از سرت بردارم؟ انگار راستی حالیت نیست. یغما تو زنی یکی شدی که 10 سال ازت کوچیک‌تره. بخوای اینجوری تو خونه بگردی همین امروز فرداست که دست اون دختره رو بگیره و بیاره بکنه تاج سرمون. بهت زده تو صورتش براق شدم. مگه شما میدونید اون دختره کیه؟ کمی دست باچه شد ولی خودشو نباخت. تو کاری به این کارا نداشته باش. فقط به چیزی که میگم گوش کن. این ریختی گشتن مال زمانی بود که بیوه بودی. نه الان که زن سجاد شدی. حالیته؟ به بلوز شلوار راحتی گل و گشاده توی تنم نگاه کردم که حتی وقتی مجیدم زنده بود من همین ریختی لباس میپوشیدم. راهله، من اگه توی خونه عین گوگوشم لباس بپوشم مطمئن باش سجاد آخرشون دختری که میخواسته رو میگیره. شما هم وقتی میدونستین سجاد خاطر یکی رو اینقدر میخواد خیلی اشتباه کردین که پاشو به زندگی من و بچه هم باز کردین. با این حرفم رو ترش کرد. انگارونم توقع داشت مثل همیشه بی زبون وایسم و فقط نگاش کنم. اما من دیگه آب از سرم گذشته بود. تو لازم نکرده به این چیزا فکر کنی یغما. بزرگترها حتما یه چیزی میدونستن که این تصمیم رو گرفتن. جوری میگفت بزرگترها که انگار من دختر 14 ساله بودم و افسار زندگیم نمیتونست به دست خودم باشه. دلم میخواست داد بزنم و بگم بزرگترها غلط کردن. و دروغ چرا؟ نه جرأتشو داشتم. اون روزا اگه حمیدرضا نقش پای در گل فرو رفته منو بازی نمیکرد، خوب بلد بودم چجوری چش روی این خونه و خانواده ببندم و واسه همیشه از این شهر برم. ولی امان از اون بچه‌ای که خودم زاییده بودمش، ولی انگار شکمزای عزیز بود. حتی یادم نمیاد بعد از اون حرفا راهله چه نصیحتایی بهم کرد و چه راهکارایی واسه به دام انداختن دل داماد 24 سالم بهم داد. به حرفاش گوش نمیدادم چون اهمیتی نداشت. اصلا مهم نبود دل سجاد پیش کدوم دختره و قرار نیست منو به عنوان زن زندگیش قبول کنه. چون دل منم پیش اون نبود. چون اصلا قرار نبود تا ابد به عنوان همسر قبولش کنم. چون امید داشتم به زودی زود این ازدواج کوفتی به هم بخوره. چون پسری به این جوونی که دل در گروه دختری داشت نباید پاسوز من میشد. باید میرفت تا هم من هم خودشو از قید این ازدواج مزخرف رها کنه. 5 فروردین ماه بود. شیفت شب بودم. شب قبل سجاد رسما تو روی بابا خانه عزیز وایساده بود و گفته بود که دوست داره زنش کار کنه.
یعنی تقریبا تمام حرفای خودمو که شب قبل بهش دیکته کرده بودم تحویلشون داده بود. وقتی فهمیدم عزیز و بابا خان کمر همت بستن که دیگه نذارن من سر کار برم، دست به دامن سجاد شدم. هرچی هم که نبود اسمش به عنوان شوهر توی شناسنامه من خودنمایی میکرد. سجاد هم درست از بد و عقد با من جرأت و جربزش 2 برابر شده بود و حالا توان اینو داشت که صداشو کلفت کنه و حرفشو به کرسی بنشونه. البته این کار سجاد نه به خاطر دل من، که به خاطر آینده خودش بود. آینده‌ای که هنوز بهش امید داشت و توی رویاهاش روزی رو میدید که بابا خان مرده و سجاد میتونست با خیال راحت از من جدا بشه و پی دلش بره و اونقدر این رویا در نظرش واقعی و نزدیک بود که سعی میکرد منو هم برای اون روز آماده کنه. مثلا از دست ندادن شغلم بهترین راه بود برای اینکه در آینده‌ای نه چندان دور و بال گردنش نباشم. من نه تنها از این حرف و کاراش ناراحت نمیشدم که خوشحالم بودم. گرچه من شخصیتاً آدمی نبودم که به مردن کسی راضی باشم، ولی بابا خان چنان بلایی سر زندگی سجاد آورده بود که تنها پسرش لحظه شماری میکرد و چشم انتظار بود که سرشو زمین بذاره. خانم مسعودی، یه بیمار اورژانسی آوردن، معلوم نیست چی خورده. تو بخش نشسته بودم که با صدایی که از همکارام از جا پریدم. با دست از فکر کردم به 3 روز گذشته کشیدم. 3 روزی که با حضور راحله سخت‌تر از تمام دقایق این چند سال گذشته بود. الان میرم سر وقتش. این تمام وقتای دیگه پرستاری از بیمارها تنها چیزی بود که میتونست از شرایط سخت زندگی و فکر و خیال کردم بهش نجاتم بده. راه افتادم سمت اورژانس و سراغ تختی رفتم که زن جوون و خوشبر و روی روش دراز کشیده بود و همکارام دورش کرده بودن. طی سالها کار توی اورژانس خوب یاد گرفته بودم زنای خونه دار به قصد از بین بردن خودشون چیا که نمیخورن. سعی کردم به چشماش نگاه نکنم، چون خجالت و شرمندگی رو توی چشماش میخوندم و اون داشت از درد این مار به خودش میپیچید. رگ دستش رو پیدا کردم و سرومی بهش وصل کردم و دلم به حالش سوخت. خدا میدونست چی بهش گذشته بود که کارش به اینجا کشیده بود. مردی که بغل دستش نشسته بود واقعا پشیمون بود، یا لااقل من اینطوری فکر میکردم. نگاهم به صورت معذب مرد بود که صدای آشنایی از پشت سرم شنیدم. سنگ کلیه دارم. قلبم شروع کرد به محکم کوبیدن. مگه میشد اون صدای مردونه‌ای گرم و دلنشین رو نشناسم؟ دست و پاهم از این همه نزدیکی با صاحب صدا میلرزید. درست تخت پشت سرم بود و داشت با صدایی دردآلود با همکارم حرف میزد. جرأت رو گردوندن نداشتم. میترسیدم از گره خوردن نگاهم با نگاهش. کی برگشته بود؟ یعنی خبر داشت که چی به سر زندگیمون اومده؟ ناچار نگاه از مرد معصب گرفتم و سر چرخوندم سمتش و تمام تلاشمو کردم که باهاش چش تو چش نشم. ولی حتی چشمام با هم سر ناسازگاری گذاشته بودن که ناخودآگاه انعام پاره کردن و چرخیدن سمت تختی که کوروش روش دراز کشیده بود، که عشق زندگیم اونجا دراز کشیده بود. داشت نگام میکرد، خیره، دلخور، عصبی و شکست خورده. اونقدری ازش شناخت داشتم که تک تک این احساسات رو با یه نظر از صورتش بخونم. خودم رو باختم. قلبم توی سینم کنده شد و شکست و به 1000 تیکه تقسیم شد. بغضم گرفت. نمیدونم کی بهش گفته بود. شاید لیلا. چشمامو روی هم گذاشتم که همکارم صدام زد. یغما جون، درد سنگ کلیه داره. و من خوب میتونستم بفهمم که درد سنگ کلیه نداشت. درد کوروش من درد شکستن دوباره دلش بود. درد گذشته‌ای که این بار به دست خودم رقم خورده بود. زبونم نچرخید که بگم نمیتونم. پاهامم عین چشمام با هم راه نیومدن و به سمت تخت شبونه شدم. لام تکام حرف نزدم و دستشو گرفتم و رگشو به 1000 زور با بدبختی پیدا کردم. تمام مدت خیره به صورتم بود و من چش دوخته بودم به دستاش که هر وقت عصبی میشد اینجوری رگاش بیرون میزد که یهو همکارم قرید. چی کار میکنی؟ ترسیده ازش فاصله گرفتم. نگاه کوروش هنوزم به من بود. اونقدر این پا اون پا کردم که کار همکارم تموم شد و از اتاق رفت. جز اون زنی که لحظاتی قبل خودم بهش رسیدگی کرده بودم و کوروش، مریض دیگه ای نبود. کنار تختش وایسادم و پرده ما بین تختا رو کشیدم و بالاخره جرأت کردم حرف بزنم. یعنی باید حرف میزدم. کی برگشتی؟ بدون اینکه جواب سوالمو بده سوالی پرسید که هیچ جوابی براش نداشتم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.